سودای شیرخوار در بازارهای کشور. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز و تماشابینان گرامی، از همه شما خواهش میکنم که همین ویدیو ما را دستگیری کنید. از برای الله و یار و دوستان خود روان کنید و خویش و تباران خود روان کنید تا اینکه از این کار کرده بدبخت ها با خبر شوند و احتیاط شوند. چگونه که خودتان نوار را میبینید، در این نوار خرها را جوشیده استادند و از این شیرخوار، یوگورت، قیماق، جرغوت و دیگر چیزها را آماده کرده به فروش برآورده استادند. کسانی که در شهر زندگی میکنید احتیاط شوید و آگاه باشید که حتی عین زمان انسانها همین کارها را کرده استادند. در انسانها ایمان کامل نمانده است. شیر حیوانهای حرام را، یعنی که گوشتهایشان را هم بر سودا برآورده استادند. دوستان عزیز، خوب دستگیری از شماست، پیشروی از ما. ویدیو را به همه یار و دوستان خود روان کنید، در همه شبکه های خود پدیلیت کنید. البته دستگیری و کار خیر بر همه ما و شما می شود. هنگامی که به شبکه ما مهمان شدید، حتما آبونه شدن را فراموش نکنید. البته این همه کوشش و زحمت های ما فقط بهر شما هست. این کوشش های ما را نادیده نگیرید. به شبکه ما حتما آبونه شده همان یک لایک را زیر کنید. تشکر زیاد بر شما. خداوند از شما راضی باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.